سلام به شما دوستان بسیار زیاد عزیز و نازنین و خوبم، امیدوار هستم که صحتمند باشین، خوب و خوش باشین، در هر گوشی از جهان که هستین گل لبخند بر لب داشته باشین و دست سخاوت داشته باشین و همچنان یک مؤمن واقعی باشین اما وجدانتان بیدار باشد. آرزومند آرزوهای شما شهزاد هستم و باز هم با یک ویدیو دیگر در خدمت شما هستم. خدا کنه تا پایان این ویدیو من همراهی بکنین و باشین با من. دیگه من بار خطا بشم زبانم رگ میشه و اصطلاح عام رگ میگم چی میگن بر صورت از بگذاریم. ما امیدوار هستم تا پایان ویدیو مرا همراهی بکنین. دوستان عزیز، اینم باید بگیم که امی کار استودیوی من خلاص شده. دوستان عزیز، نمیفهم که امشب تصویر چه رقم است، اینم قدر تونستم بکنم. دیگه امکانات کم و پول کم اینم قدر میشه، دیگه بیشتر نمیشه. اما من باور می است که شما به خاطر تصویر و چهره ما دیگه ویدیو رو نمیبینید. حتما این موضوعات از گفتگو است، تبادل نظر است، به خاطر از میخواین که یک زمینه گفتگو بین ما و شما ایجاد شوه تا با هم افکار خود تبدیل بکنیم. شما از ما بیاموزین، ما از شما بیاموزم. از کامنت های شما خیلی زیاد چیزا را آموختیم و باز هم امی تبادل افکار بکنیم. موسیقی، ریشخندی، ساتیری بزن و بکن بیازو زیاد هست. دیگه اینجا یک کانال است که من اینجا نامدم که بسیار زیاد خدا هوشیار بگیرم که هستم نیستم، من هستم اینجا مردم و درس بتم تو یک مثلا نیست. دوست عزیز، من مثل شما برای فرض کنین یک رفیقتان است، من اینجا میام صحبت میکنم. بعضی وقتا دوستای ما یکان کامنت های می نویسن، من فکر میکنم که چی بگم، یکم اغراق میکنن. به او خاطر که گفتم که هیچ وقت ایتو فکر نکنین که من اینجا آمدم خدا بسیار زیاد با فهم و به اصطلاح فهمیده میگیرم و شما را نصیحت میکنم. نه خیر، این حرف های است که مطمئن هستم تمام دوستایی که چینل من را تعقیب میکنن این حرف های دل شما است. شما میخواین بگوین ولی یک زمینی نیست، یک جای گفتگو نیست که شما مگه خدا بگوین. بنان وقت شکایت میشه، حرفا هست، پیشنهاد، انتقاد، این همه رو من جمع‌آوری میکنم و این جلوش بر راه میگیرم و صحبت میکنم. بس شما عزیزان جهان سپاس و تشکر که مرا همراهی کردین و در هر شرایط با ما بودین، من ازتون تشکر میکنم. و یک تشکر دیگه هم از دوستای دارم که متاسفانه من نمیفهم چرا یا عصبانی هستن، سرشی قار هستن که به گپ خوبم دشنام میتن، به گپ بدم دشنام میتن، ملارم دشنام میتن، داکترم دشنام میتن، دانشمندم دشنام میتن، جز دشنام دادن کدام کار ندارن. من از اونا هم تشکر میکنم. اونا این احساس برای من میته که ما قدر دوستای بسیار زیاد وفادار، عزیز و حمایتگرای واقعی را بدانم. ما از اونا هم تشکر میکنم و امیدوار هستم که یک روز از این فحش و ناسازگویی و چتیات که جای رم نمیگیره دست بکشیم. اگر حرف خوبی برای گفتن داریم یا نقد نظر داریم محترمانه ابراز بکنیم، اگر نداریم تیر خدا بیارم خاموش باشیم، بهتر است از اینکه بگیریم شخصیت خدا پایین جلو بدیم. بر صورت صفایی زیاد شد دوستای، بریم سر اصل مطلب. در این ویدیو ما یک خبر خوش براتان دارم و همچنان دوستان عزیز یک پیام یا پیشنهاد برای چینل های یوتیوب دارم که برای اطفال کمک میکنن. برای همشون، مشخص برای کدام چینل نیست، برای همه چینل هایی که کارا میکنن. و از شما میخوایم که تا پایان همراهیمون بکنین، نظر خود بنویسین، چون اونا همیشه میان کامنت های ویدیو های مرا میخوانن و اینجا زیاد تاثیر داره نظریات شما دوستان عزیز که شما نظر بدین. شما میفهمید دوستان عزیز که چینل ما چینل پول جمع کردن یا به مو اصطلاح عام اسقاط خوری نیست، اما بعض وقتا اتفاقا یک اتفاق میفته در چینل که ما باز بانک نمیخوایم، اما به خاطر که دوستا تشویق شوند میخوایم که این خبر امروز دوستا شریک بسازم. عزیزان دل، شما به یاد دارین که ما در چینل سابقه ما که بلاک شده بود ولی پس دوباره جور شده، در اونجا من یک ویدیو جور کرده بودم، یک طفلک کوچک بود که بسیار زیاد با ادب، بسیار زیاد شیرین، یک چی بگم، چهره معصوم داشت، چقدر هدف خوب داشت، آرزوهای داشت که ویدیو زیر یک از همکارای ما ثبت کرده بود و انداخته بود صفحه فیسبوکش. اتفاقا ما وقتی ویدیو رو دیدم زیر تاثیر قرار گرفتم، آن قدری خوشم آمد که از بس این طفل شیرین بود من خواستم که رو نشر کنم در چینل، چند از روش صحبت بکنم و تشکر بکنم از والدین عزیز. در ویدیو من از کس پول نخواسته بودم، نگفته بودم به کمک بکنین، فقط گفتم که ببینین چقدر طفل نازنین است، چقدر خوب تربیه شده و چقدر اهداف خوب داره و تمام فامیلا را تشویق کردم که مثل از این اطفال خود را تربیه بکنن تا که مظهر خدمت برای جامعه شوند در آینده. خب ما ویدیو را نشر کردم، تقریبا یک ماه گذشت
پیش از اینکه ما براتون بگیم چی اتفاق افتاده، یک گوشی از صحبت از طفل بیان که ببینیم. باز آتی نمیده ملا فرید جان، ملا فرید جان سی نمیش قلسن ریمالی قلسن قنچه تا پسن ریمالی دن سه شروز قنچه تا بدین سای سر تا بدین یزرفا ایشلسن یگرمه رفا دیگه ایشلسن یزرفا بولد درست نه؟ خواه شو می یگرمه رفا بیرسم یزرفا بولسن خوش بولسن نه؟ یزرفا بولسن خوش بولسن؟ درست نه سنگه یگرمه رفا دیگه هم بیرم من یزرفا بولسن خوش بول درست نه؟ خب شما میبینید چقدر یک چهره معصوم و یک چی بگم درک میکنین دقیقا. بعد از اینکه من نشر کردم تقریبا بعد از گذشت یک ماه یک خانمی از جرمنی یا آلمان بگویم زنگ زد بر من و شماره از این پسر خواست. شمارش نخواست، فقط گفت که اگر میشه یک مقدار پول بر شما روان میکنم و میره بتین بر ازی. باز ما به گفتم من خب متاسفانه نمیتونم مسئولیت پول بگیرم و امی کار رو نمیتونم. اگر واقعا قصد خدمت شما دارین و مطمئن هستم این خواهرم حتما بیننده برام است، من گفتم اگر واقعا قصد خدمت دارین خب بگیرین شما یکم زحمت بکشین، من شماره از این شخص برای شما میتونم، شما میتونین میفهمین کارتون میفهمم روش تماس بگیرین و والا دیگه سیستم راحت شده، هر جا که باشه میتونین پول بفرستین براش. من شماره از ملا فرید جان دادم برای از خواهر ما از آلمان. فکر کنم 2-3 هفته بعد بود که بعد از او باز امی همکارای ما رفته بود از یه بشک پرسان کرده بود که فکر میکنم به پدرش پول روان کرده بودن. و یک خواهر دیگه ما از آمریکا همچنان به ما زنگ زد، به او هم شماره زیر دادم. یکی از خواهرای ما برش پول نقد روان کرد یک دو بار و یکی از خواهرای ما مکمل مصارف تحصیلات زیر بر عهده گرفته، یعنی هر ماه برش پول میفرسته تا ای که ای بتونه درس بخونه و دیگه بود رنگ نکنه، از روی سرک جمع شوه بره خانه و بتونه آینده ساخته شوه و تضمین شوه. که من از این خواهرای بسیار زیاد عزیزم جهان سپاس و تشکر میکنم که واقعا صادقانه خدمت کردن برای این طفل و من مطمئن هستم با اون شوق اشتیاقی که طفلک دوست داشتنی داشت، من مطمئن هستم که در آینده یکی از شخصیت‌های خوب کشور ما خواهد بود و مطمئن هستم که یک انسان زیاد بسیار زیاد با وجدان، با خدا، وطن دوست، رفیق دوست، هم وطن دوست، این رقم یک شخص میاد. چون از چهرش از لحاظ سایکولوژی، چون من روانشناس نیستم، خیلی زیاد مطالعه بالا در بخش روانشناسی دارم دوست عزیز، از خاطر من تو درک میکنم، من امیدوار هستم که برای افغانستان مفید واقع شود. حالا چرا خواستم که خبر با شما شریک بسازم؟ منظور من خودنمایی نبود، چون ما کدام کار نکردیم و همه کار هموطنان عزیز ما کردن، که فقط خواستم بازم تشکر بکنم. این خبر به خاطر شریک ساختم که شما میبینین دوستان عزیز در این وقتا همه هر چینل که برای اطفال که در روی سرک از کمک میکنن در وقت کمک طفلا گریان دارن. ما خود اون کدام ویدیو ندیدیم که یک طفل مثلا بسیار زیاد شاد و سرزنده باشه و او را کمک بکنه و ازش پرسان بکنه که تو چند پیداگر هستی، باز بگیره بگه اینی قلم و کتابچه یا اینی پیسه یا اینی چطور و چنان. باید هم تو به گریان مادر می رقم کرد، پدر می رقم کرد، نان خوردن نداریم، همین خیلی از گریان از اول تا آخر برنامه. حالا منظورم این نیست که من بیچاره و طفل توهین بکنم یا تحقیر بکنم، این رقم نیست. بحث مسئله چیز دوست عزیز که این طفلا را اکثریت شاید نمی خود یوتیوبر ها می فهمانن که گریان کن، که بسیار زیاد کار زشت است دوست عزیزم. شما به جای از این که یک کس را گریانش بکشین، تحقیرش بسازین، توهینش بسازین، غرور یک کس را بشکنانین، امور می تانین مثل از این که من یک ویدیو ساختم، شما بهتر از این می تانین، بهتر از این می تانین مثلا امرایش قصه کنین، شوخی کنین، خنده کنین، شاد و سرزنده آرزوهایش به نمایش بگذارین که چی هدف داره، میخواد در آینده چی شوه، آیا درس خوانده نخوانده، تصمیم داره نداره، چی آرزوها داره، همراهش مثل یک رفیق قصه کنین و ویدیو بگذارین بندازین داخل یوتیوب و کسی که بخواد کمک بکنه حتما از این طریق میتونه کمک بکنه. ضرور نیست در گریانش بکشه که اوه که نه فهم پدر میره کم شد که مادر میره کم شد که پدر میفهمین. بسیار زیاد عیب است، بسیار زیاد شرم است برای کسایی که کار میکنه یک، و دوم شما او را به گدایی آمخته میکنین، به سرخم کردن آمخته میکنین، به گردن پد کردن آمخته میکنین، به مو اصطلاح هم برتان بگویم، به دلیل اینکه
او چون طفل از بین نتیجه میرسه که ولی اینم یک گریان کردم، یک چند دقیقه پیشوری که همه نفر گریان کردم، یک پیسه برام داد، دیگه او شروع میکنه. شما خو یقدر پول برو نمیتین که تا قیامت بر از او بس باشه، خو زیاد بتن 10000 افغانی دیگه این دیزوره کی تضمین کرد؟ شما او را به کار بد تشویق میکنین، به راه بد تشویق میکنین، به فرهنگ غلط تشویق میکنین. دیگه او هر جای میره دیگه شیشی از این موتر پایین کو گریان کو کاکا جان برات بت در بر از روز زاری کو گریان کو بر از این رقم دیگه به ریشخندی صاحب میگیرین، خراب میکنین سرنوشت یک کس را و به یک راه خراب، به یک راه غلط را تشویق میکنین. نکنین نبی کارا. اون متفله که امروز گریان کرده از پیسی نان و خوردن خود نداره، حالا گریانش یا شما یاد میتین یا واقعا خودش گریان میکنه، شما چی میفهمین که اینمی داینده رئیس جمهور شوه، امی در آینده یک نابغه باشه، یک شخصیت بزرگ باشه، شما میگیرین آن قدر را ذلیل میسازین به خاطر 500 یا 1000 افغانی پیش روی کمره گریانا ازی را بکش، چی فلم پوری ها اثر ازی بکو، توهین میشه، تحقیر میشه. میبینم نه، من میفهم دوستای شما چی فکر میکنین، اما امید دلم تک تک میشه خدا راستی. یعنی استفاده از مجبوریت یک کسی، چی بگم، درک میکنین چی میگم دوستای عزیزم؟ نکنین نمی کاره، زندگی یک کس را خراب نسازین. بعضیا ایتو استدلال میکنه، من یکی از رفیقایم چنل یوتیوب داره که می طفلا را کمک میکرد، از بس زیاد امروز تلفن جنگ کردم حال خفه است میگه حالا تو پشتم را جلا نمیتی، حالا خفه است سر از این مونتا، اگه خفه هم شده باشه می کارا سرش بند کردم، حالا طفلا را کمک میکنم و گریان طفلا نمیکشه. و اینا خودش گفته بود، خداوند شاهد است، اینا خودش گفته بود که ما به طفلا را میگیم که گریان کو، اگه گریان نکنه مردم کمکش نمیکنه. گفتم شما بد میکنین کارا میکنین، اما تو بگین ما بنمایش بنداز، یک نریشن برای جورگ خیر زیاد احساسی بخوان در موردش، تصاویر سلو موشن بنداز، چند تا افکت بنداز، بهترین برنامه میشه، ضرور نیست اون گریانش رو بکشی، اینو به تصویر بکش که چقدر زحمت میکشه، اینو به تصویر بکش که چی آرزوها داره، ضرور چی سر گریانش رو میکشی. وی رفیقم همیشه استدلال میکرد، میگفت به ما میگفت که شهزاد جان بی بی خو اونا گشنه هستن، پیسه ندارن، پیسه نان خوش که خدا ندارن، از این که گشنه باشن همون تو خار زار باشن، خیر چند دقیقه گریان میکنن، چند دقیقه چیز پول برش میتیم یا مردم برش پول روان میکنن، دل مردم که در خارج است وقتی یا گریان کنن دلشان میسوزه پول روان میکنه برش. من خب اولا از تمام دوستایی که خارج از افغانستان هستن معذرت خواهی میکنم به خاطر جمله که استفاده میکنم، مگر شما به خاطر گریان یک کس تو پول روان میکنین، تا گریان نکنه باز پول روان نمیکنین، باید بگویم که هیچ روان نکنین، ما را تیر ازم به کمکتان. اگر میخواین کمک بکنین، یک کس را میبینین سر وضعش میبینین که غریب است، بیچاره است، محتاج است، به کمک نیاز داره، دیگه ضرور نیست که او گریه کنه باز شما پول روان کنین. همه فرهنگ گریه را بیخی وارد دارین از یوتیوب، از کمک همکاری، همه فرهنگ گریه کردن زنده وارد دارین، بندازین دور. و در جواب دوستم ما گفتیم امروز شما هم باید شریک بسازم، مطمئن هستم خیلی از یوتیوبرای دلیل پیش میکنن. ببینین دوستای عزیزم، شما به جای گریه از او را بکشین، تحقیرش بسازین و به فیلمای از او در کل شبکات اجتماعی تیت میشه و فردا کلان میشه، غرورش مشکنه. خب گفتم به جای از این شما میتونین بدون گریه یک برنامه تفریحی گونه، شوخی، خنده، قصه به این شکل میتونین بسازین. در چینل یوتیوب میرم گریه، در این چینل یوتیوب میرم گریه، از برای خدا پس کنین همی فرهنگه. خب اینمی شما مخته کردین کلا گیره، ای را گفتی گریه که، او را گفتی گریه که، ای را گفتی گریه که، این حال تا کمره روشن میشه گریه میکنن. او روز همکارم قصه میکنم، میگه همی که میرم بازار تا کمره را از داخل بایکش میکشن راست میکنم 20 نفر گردم میگیره که مرا پیسه. نکنین بلیاز خدا، کسی که محتاج است او را کمک کنین، کسی که نیست جوان است بان این کار کنه، زحمت بکشه خودش پیدا بکنه، شما بی وزن کمک بکنین. پدری که ریش سفید است میبینی 20 نان خور داره، در افغانستان خود این قسم فرهنگ است دیگه، خود نان خوردن نداره، چلتا را قطار کرده، اون را کمک کن. جوان را چی کمک میکنین؟ باز اطفال هم که کمک میکنین، بازم تکرار میکنم امی فرهنگ گریه را پس کنین. تو رو خدا هر کس امی کار میکنه بسیار ناجوان انسان هستین، هر کس کار امی کار میکنه بسیار ناجوانی است، خیانت است، بسیار خیانت بزرگ است. ما امیدوار هستم از حرفم خفه نشین. هدف اگر واقعا هدفتون کمک است، هدفتون ساختن جامعه است، هدفتون رساندن حق به حقدار است، دیگه امی کار نکنین، برین امراش رفیق قره امراش بشینین، از زندگیش مستند بسازین، قصه بکنین،
لبروی یک کسر کشال نکنین، گریهش نکشین. این از شکل همکاری که نه سیخ بسوزه نه کباب، هم شما خود خوش هم خدا خوش، هم طفل آیندهش برباد نمیشه و فیلمایش در کل شبکات اجتماعی پر تیت نمیشه. شما میگیرین فیلم از رو به خاطر 5000 افغانی تیت میکنه در شبکات اجتماعی، فردا کلان میشه بازی فیلمای خود جمع کردن نمیتونه. در جای سعی کنی که گریه داره چه قبل است. و همتانان عزیز، شمایی که در خارج هستین، من تشکر میکنم که همکاری میکنین، تشکر میکنم. اول مواظب به پول خود باشین، به هر کس که پول میتین شله بگیرین تا که حساب براتان نداده الهش نتین، یک. و دوم، منتظر گریه مردم نباشین که وا گریه کنن باز شما پیسه روان کنین. خب اگر منظورتان کمک رساندن است، وقتی میبینین در تصویر دیگه میگه چیزی که میبینه دیگه نیاز نیست که او گریان کنن، برش کمک بکنین. پس من تشکر میکنم که ویدیو رو تماشا کردین. من میخوایم نظر شما رو بدانم که نظر شما چیست، آیا با حرف من موافق هستین یا خیر. اگر موافق بودین پای همین ویدیو کامنت بنویسین. من مطمئن هستم تمام کانال یوتیوب میاین و کامنت ها رو میخونه و کامنت های شما بسیار سازنده است و ما رو کمک میکنه که بهتر و بهتر شویم. تشکر که همراهی من کردین. اگر سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنین. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.